چخیلی که از شبکه‌های اجتماعی معلوم است امروزها جوانان ما بسیارتر به شبکه‌های اجتماعی وارد شدند. هستند بعضی نفرانی که شبکه‌های اجتماعی را برای پیشرفت فعالیت علمی خود، فعالیت کاری خود و یا پیشرفت فعالیت شخصی خود استفاده می‌برند. لیکن در بین جوانان، در بین بیوست نورسان شخصان امروزها پیدا شدند که شبکه‌های اجتماعی را نه به منفعت خود بلکه برای منفعت شخصان بیگانه، شخصان خارجی و یا شخصانی که از علم و دانش بیواسطه طرفگیری نمی‌کنند روانه کرده شدند. اساساً در روند استفاده بری شبکه‌های اجتماعی جوانان ما به هر گونه حزب و حرکت‌های غیر دولتی وارد شدند. این از آن شهادت می‌دهد که آنها دانش مکمل دینی ندارند و شعور و تفکر سیاسی خود را از دست داده به بهانه مبلغ و یا چیزهای مالیوی دیگر به این خیل گروه‌های تروریستی و اکستریمیستی وارد شدند.